أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون خا نون خ يا حا يا ها با جيم با جيم يا ميم يا ميم با ميم با ميم نون ميم نون ميم تا ميم تا ميم تا ميم تا ميم با يا با يا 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 نون خا نون خ again نون خ يا حا يا ها با جيم با جيم با جيم يا ميم ميم با ميم با ميم نون ميم نون ميم تا ميم تا ميم تا ميم تا ميم با يا با يا يا يا